ایجاد اختلاف مذهبی بین گروه های مختلف مسلمان خطر بزرگی است. اگر دشمنان بتوانند این آتش های اختلافات فرقه‌ای رو در یک جایی برافروزند، فرو نشاندن و آن جزء دشوارترین کارهاست، باید جلوشو گرفت. این هم نمی شود جز با ابتکار عمل و مجاهدت و اخلاص نخبگان در هر کشوری، علما، دانشگاهیان، سیاستمداران، کسانی که دارای نفوذ و تأثیر هستند، برای مردم تشریح کنند نقشه دشمن را و نگاه دشمن، نگاه امیدوارانه دشمن را به ایجاد اختلاف بین مردم و بین کشورهای اسلامی، بین جناح‌های اسلامی، بین سنی و شیعه، بین گرایش‌های مختلف در مذاهب مختلف اسلامی، مردم رو آگاه کنن. این خطر بزرگی است که دشمنان تجربه کردن. انگلیس‌ها تو این زمینه دارای تجربه‌های طولانی‌اند. ما در تاریخ در شرح حال اینها می‌خوانیم، می‌بینیم که چه کارهایی را کردند برای ایجاد اختلاف. بلدن، دیگران هم از اینها یاد گرفتن، مشغول تلاش هستند برای ایجاد اختلاف. بایست پرهیز کرد، نبایستی با احساسات سطحی و عامیانه موجب برافروختن این آتش ها شد. این سرنوشت ملت ها رو سیاه میکنه، ملت ها رو به خاک سیاه می نشانه، دشمنان اسلام را، دشمنان مسلمین را، دشمنان استقلال را در کارهای خودشون موفق میکنه. نقشه اونها رو تحقق خواهد بخشید. باید بیدار بود. شعار اتحاد اسلامی یک شعار مقدس است. امروز اگر پیامبر مکرم اسلام در میان ما بود، به اقتضای عزیز علیهما انتم، حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم، به اقتضای این آیه شریفه پیغمبر ما رو به اتحاد دعوت میکرد. از ایجاد اختلافات این چنینی جلوگیری میکرد. ما اگر چنانچه علاقمند به نبی مکرم اسلام هستیم، بایستی این خواسته قطعی آن بزرگوار رو تحقق ببخشیم. اینجا مرکز مقاومت هست.